در یکی از قدیمی ترین شهرهای ایران و جهان، در نخستین پایتخت اولین شاهنشاهی ایران در همدان، برای قرنها گروه بزرگی از یهودیان زندگی می‌کردند. بارگاه استر و مردخای در این شهر نشان دهنده قدمت و اهمیت آن در تاریخ یهودیان ایران است. جامعه‌ای با تاریخ و فرهنگی غنی که در طول حیات خود در کنار آیین و سنت‌های یهودی، زبان و گویشی کهن را نیز در خود حفظ کرده بود. گویش یهودیان همدان بخشی از خانواده زبان ایرانی شمال غربی بود که در منطقه‌ای بزرگ در شهر و روستاهای میانه همدان، ملایر، نهاوند و تویسرکان یک خوشه گویشی مشابه را تشکیل می‌دادند. گویشی که ریشه‌های مادی داشت، اما به دلیل پایتختی همدان در دوره‌های هخامنشی و اشکانی و تحرک جمعیتی بالا، خیلی زود فارسی باستان را پذیرفته بود. ریشه‌های مادی این گویش همچنان در ساخت واژه‌ها و ساختار جملات به یادگار مانده و از این نظر شباهت‌هایی با گویش یهودیان کاشان و اصفهان ایجاد کرده بود. همچنان که تحولات زبانی فارسی این گویش را در مناطق اطراف با تویسرکانی شبیه در ساخته بود. از نظر آوایی، آنچه بیش از هر چیز در این گویش شنیده می شود، نه فقط نوع تلفظ حروف، بلکه موسیقی درونی این زبان است. گویش یهودیان همدان آوایی نرم، آهنگین و تا حدی کشیده دارد. گویشی که انگار برای گفتگو، دعا، روایت و آواز ساخته شده بود. روی چشربت و دارو بشه من هجانی بومه و درد و بیدرد به دردم بشفت که پیرت کیه زید خیام و بیان بیخه بس کیه ای نایب قربانت من دخیلن بشه تغییخ بگه من کفیلان تفره بگرید آچی و دچی بشید کیه حاجی و گچی دو تایم بنیدو هم حاجی های آخه اسرائیلی ما هم پیره دای ای نایب قربانت من دخیلن بشه تغییخ بگه من کفیلان 100 تومنم هیدا به میرزنه چند 100 تومنم هیدا به میرزنه چند بم و قربانه سرود صحبت بشم و افیشا خمران بیرد ای نایب قربانت من دخیلان بشه تغییخ بگه من کفیلان کفیلان دارو بدشت و حکمم برومه من بیان و پیره اون دچی سرمه همه را بشن به غلای کنه گوشتای گنده همش تریفه دشمنت بینو به من پریسه ای نایب قربانت من دخیلن بشه تغییخ بگه من کفیلان ای نایب قربانت من
یقیناً بشه تغییر بگه من کفیلان. یکی از مشخصه های این گویش وجود واژه‌های فارسی باستان و میانه در آن بود که به غنای این گویش می انجامید. پیر برای پسر، دوت برای دختر، جن برای زن، تندیر برای تنور، گاخاره برای گهواره و دو واژه بسیار کهن مسر و کسر برای بزرگ و کوچک که یادآور واژه‌های مه و که فارسی باستان است. دیم در معنای صورت در واژه دیمورگیر برای آرایشگر زنان دیده می شود و همچنین برای روز جمعه واژه عینه به کار می رفت که یادآور واژه آدینه است. کویه برای سگ، ملی برای گربه، کرک برای مرغ و ملیچ برای گنجشک نیز از واژگان این گویش بود. پسوندهای اسمی، حروف اضافه و حالتهای صرف فعل از فارسی می آیند، اما همین نیز با تغییرات آوایی و زبانی شکل بومی مخصوص به خود را یافتند. در افعال ریشه و صرف فعل به فارسی مرکزی مانند گویش‌های یزد و اصفهان شباهت دارد که این با مهاجرت‌های داخلی یهودیان از این شهرها به همدان بی ارتباط نیست. در گویش یهودیان همدان به تأثیر از فارسی واژه‌های مرکب هم فراوانند که ساختاری کهن را نشان می‌دهند. برای نمونه ریشه‌های اصطلاح هاگیر واگیر را در این گویش می‌توان به روشنی یافت. ترکیب هگیر به معنای گرفتن و وگیر به معنای برداشتن. اسم پوران دخت سعادت‌او. شما اهل کجا هستین؟ کجا دنیا آمدین؟ من اهل همدونم. همدون دنیا بومیان. بعد از اینکه انقلاب بود من بومیان آمریکا. چطوری با شوهرتون آشنا شدید؟ من هیچ طوری قدیمات مردم که کاشان جمع پیدا بکرین اون بیاین دم مدرسه و دوتا را دیشان هر کدومشان که خوششان اومه واتشان که کیت کواو بعد از خود اون دختر میپرسیدن خونتون کجاست؟ آره دنبالش را میافتادن. نه کیدان کواو ما صبح گمان بیاین کیدان صبح اونا بیاین کیه هما. قبلا هیچ وقت من انگلیسیم نزونا. قبلا من فرانسه بخونده بود آلیانس. آقا و دادان اینا هم بشته بیان آلیانس. زون انگلیسیشون سرتیفیکای فرانسه شان داد. وقتی که من بچه بیان با من زون فرانسه شان حرف بجی ما به مامانم واتم که یعنی چیه تو با من فرانسه حرف بجنی بگه ما فرانسه جندگی کنیم بشاد من به تو گوم یه زون یاد بگیرم گود یاد بگی گود یاد نگیر خود چند زونی. ما دوستم دارد که هر چی که بینان یاد گیرم برای خودم. هر چی که دلم خواست و یاد بگیرم برای خودم برای اینکه همه چی بدونه بار هیچ وقت محتاج کسی نبام که بایان قربونه دا اینا برای من بکرید اونا برای من بکرید اینا چجور راسته کره اونا چجور راسته کره. نه همیشه گام سر پای خودم و ایسا. گویش یهودی همدانی دیگر گویشی از دست رفته است. گویشی که با خروج کامل یهودیان از همدان رو به خاموشی رفت و اکنون دیگر تنها در آواهای ضبط شده و در خاطرات یهودیان همدانی تبار به یادگار مانده است.